گویند مرا چوزاد مادر، پیستان به دهان گرفتن آموخت. شبها بری گوهره من بیدار نشست و خفتن آموخت. یک حرف و دو حرف بر زبانم الفاظ نهاد و گفتن آموخت. دستم بگرفت و پا به پا بود تا شیوه ای را رفتن آموخت. پس هستی من زی هستی اوست، تا هستم و هست دارمش دوست. مادر مادر قدر تو دنیا باشد، صد مهر و وفا در دل تو جا باشد. هر کس به قدر مادر خود نرسد، سوگند به خدا خار تو دنیا باشد. ای مادری من، ای مهربانم، نام خوشی تو ورد زبانم. مهر تو دائم در جسم و جانم. عید مبارک، عید مبارک. من در بر تو آزاده رستم، مهر دل خود بر تو ببستم. فرزند دلبند بهر تو هستم، عید مبارک، عید مبارک. مادرم ای مادری جان پرورم، پیش پایت سر نهم ای سرورم. کودکم من در نگاهت تا هنوز میگذاری دست شفقت بر سرم. از آفتاب پرسیدند از تو گرمتر کیست؟ گفت دل مادر. از چشم پرسیدند از تو نازکتر چیست؟ گفت دل مادر. از کوه پرسیدند از تو بلندتر چیست؟ گفت دل مادر. مادر این یک نعمتی بی‌بهاست، باید هر یک جوان قدر مادر را داند. برایم مهربانی مادر من، چراغی خاندانی مادر من. بی خورده شیر باغت سبز گشتم، به نبضم خون جانی مادر من. مادر نعمت بزرگ است و ما را به دنیا می‌آورد، با مهر کلان میکند و همیشه برای ما غمخواری میکند. ما نسل نورس باید مادر را احترام کنیم. مادری خوش نظرم، هر نظرم هدیه توست. اثر دارم اگر آن اثرم هدیه توست. در فضای ابدیت پی پروازی بلا، مادری مشتی پرم بال و پرم هدیه توست. خاکساری تو آنقدر مرا کرد بلند، که همه قدرتی کیهان گذرم هدیه توست. مادر بزرگترین نعمتی روی دنیاست، سرچشمه بیکنار آن دنیا و این دنیاست. میگویند مادر بزرگترین نعمتی روی دنیاست. آره این درست است، چون که تمام نعمتهای روی دنیا تمام شونده و باز برگردنده است، اما مادر وقتی که رفت دیگر بر نمیگردد. ما باید قدر مادران خود را بدانیم، آنها را عزت و حرمت کنیم، چون که مادر فقط یک بار است، وقتی که رفت دیگر آن را به دست آورده نخواهد شد. مادرم، مادر پاک دلم، مادر خوش نظرم، مادرم. هر کس که مادر دارد باید قدر مادرش را چون چشمان تازه خود بداند. مادر من، جان و دل من، تمام هستی ابدی من، در تمام جهان فقط شمای مادر من. مادرم ای مادری جان پرورم، پیش پایت سر نهم ای سرورم. کودکم من در نگاهت تا هنوز میگذاری دست شفقت بر سرم. دوست می‌دارم تو را تا زنده ام، با هوس‌های زیادم زاده ای.
تو برایم نامی زیبا مانده ای، تو به من زیباگی خود داده ای. رهنما و رهگشایی من تویی، در رهی دوری امید ای مادرم. گشتگی سوی سیاهی تو سفید، تا شود بختم سفید ای مادرم. می پرستم من تو را تا زنده ام، از تو می پرسم دعای زندگی. مادرم بادا نگهبانت خدا، زنده باشی از برای زندگی. همیشه مهربانم مادری من، شکوه خاندانم مادری من. هستی و جهان روشن برایم، عزیز و مهربانم مادری من. زی بحر من بسا زحمت کشیدی، فروغ دیدگانم مادری من. مادر فرشته است که خداوند به ما عطا کرده است. مادر به شما هیچ بهار زیبا و هیچ زیرماه پرفیض نخواهد بود. فیض زندگی ما از شماست. شما ستاره درخشانی هستید که راه فرزندتان را یعنی ما را روشن می سازید. ای گوهری سیریست حیات و سرنوشت، به از نور بهشت جان مادری من. ای بحر و بری من، نیک و خبری من، تاج بر سری من جان مادری من. تو نقش گلشنی چون ماه روشنی، زیباترین زنی جان مادری من.